welcome to Turkey. Thank you very much. Sizi burada görmek bizim için çok büyük mutluluk. Daha önce Humayun Şeceryan'ı görmüştük. Bir yıl sonra da sizi dinliyoruz. Çok mutluyuz. سپاسگزارم. من هم تشکر میکنم. خوشحالم که برای چندمین بار در این فستیوال دعوت شدم و اجرای برنامه دارم. از اولین سالی که این فستیوال توسط نخست وزیر وقت ترکیه افتتاح شد من اینجا دعوت بودم و البته شاید یک سال یا 2 سال بعدش هم برنامه داشتیم که 1 سالش در ماه رمضان بود و امسال که برای 16مین سال این کنسرت هستش و این فستیوال هست من دعوت شدم. به هر حال بسیار سپاسگزارم و برای خودم هم مغتنم هم قدردان این لحظات هستم که این ارتباط با مخاطبین فستیوال عرفانی قونیه به وجود اومده تونستم برنامه داشته باشم. You know, it's very important for me the first time 16 years ago that the 16 years ago? Years ago for the release and starting this festival I invited in this festival and the Prime Minister of the Turkey established and opened it. I was very younger than now. Yes, but and you had the concert. young, Yes, young, thank you young. very much. Thank you, thank you. Very cool. Yeah, I have a YouTube channel and my channel is all videos Okay. educational. Okay, I'm asking your educational history. okay. First, music education, when and how? اوکی. من اولین سالهایی که در واقع شروع کردم به آموزش ردیف های موسیقی از تقریباً 11 سال و نیم یا 12 سالم بود و از همون اوایل شروع کردم پیش معلمین مختلف رفتم. استادای مختلفی داشتم که بخش زیادی از اونها در قید حیات نیستند و مرحوم شدند و طبیعتاً هر سال درس‌های جدیدی می‌گرفتم و با آموزش‌های مختلفی آشنا می‌شدم و از هر یک از معلمین و استادانم استفاده‌های خاص خودشون می‌کردم. آنچه که باید بهره می‌بردم از خدمتشون و حضورشون تا بسیاری از کسایی که جزو معروف‌ترین و بزرگترین استادان موسیقی ایرانی چه در عرصه آهنگسازی بودند و من با آهنگسازا کار می‌کردم به عنوان خواننده، چه با معلمین آواز و خواننده های سرشناس زمان خودشون و از بعضی از بزرگان موسیقی مثل استاد غلام حسین بنان و استاد تاج اصفهانی، ادیب خانساری، استاد شجریان و خیلی از بزرگان دیگه مثل استاد ایرج بزرگوار. اینا رو به صورت آنچه که از اودیو و نوارهای صوتی یا کاست های صوتی بود آموزش دیدم و فراگیری کردم تا به امروز که هنوز هم در واقع سعی میکنم از همه اینها یک چیزی رو یاد بگیرم. Şimdi İran'a has bir ses tekniği var. Bu çok farklı, gerçekten çok benzersiz bir şey. Bu ses tekniğinin farklarıyla ilgili neler anlatabilir bize acaba? من فکر میکنم نه تنها ایران، توی مناطق مختلف دنیا تکنیک های مختلفی وجود داره. کما اینکه کسایی که مثلا موسیقی فلامینکو میخونند یا کسایی که موسیقی کلاسیک دنیا رو میخونن خواننده هاشون رو عرض میکنم و حتی کسایی که قراء عربی هستن یعنی قرائت قرآن میکنن و کسایی که حتی خواننده ایرانی هستن یا حتی آذربایجان، هر کدومشون نوع خروج صدا از حنجرهشون و نقاطی از حنجرهشون استفاده میکنن متفاوته و بر اساس تکنیک های خاص اون منطقه و آموزشی که دیدن و البته فیزیولوژی و توانایی از حنجرهشون استفاده میکنن و ایران هم همینطور. یعنی بنا به آنچه که ما از پیشینیان خودمون و نسل‌های قبلی خودمون گرفتیم، تکنیک خواندن رو گرفتیم و به خصوص آنچه که خیلی از کسانی که خارج از ایران هستن بهش علاقه‌مند هستن به نام تحریر یا مردم به نام چهچه میشناسن، شبیه آواز خواندن پرندگان مثل بلبل و قناری و این چیزهایی که دائما بیک صدایی رو به صورت تحریر یا چهچه تولید میکنن. اینا تکنیکایی داره که بایستی از بهترین حالتش اینه که از سنین کودکی یادگیری بشه و البته که خب سخت هستش، هم برای توضیحش سخته، هم برای اینکه بخوایم به کسی آموزش بدیم. بهترین راه این هستش که از دوران کودکی شروع بکنیم. به نظرم میشه تا اینجاشو توضیح بدید.
Birçok farklı yerde konser verdiğini görüyorum. İşte farklı akustik mekanlarda. Şan eğitimi aldınız mı? Sesinizle alakalı özel bir klasik şan eğitimi oldu mu? ببینیم ما بسیاری از ما به صورت پیش معلمین آواز ایرانی یا کسایی که خوانندگان مطرح هستن معمولا 2 تا بخش آموزش داریم. یک بخش محتوای موسیقی که ما به عنوان ردیف موسیقی یا ردیف دستگاهی کار میکنیم، مثل اون اصول، گوشه ها، حرکت ملودی ها، این اجزا وجود داره. یه بخش تکنیک صداسازی و تکنیک چگونگی استفاده از صدای هر شخصه که اونو کار میکنیم. در کنار اون بسیار از مواقع میشه به صورت فرض بفرمایید امروزی که دسترسی آسونه از خوانندگان قوی کلاسیک دنیا روش استفاده صحیح از خواندن و حنجره و صداسازی و تکنیک های استفاده از حنجره و صدا رو آموزش میبینیم و البته اون رو باید ادپت بکنیم با نوع خروج صدای خودمون. کما که میدونید آنها یعنی موسیقی خوانندگان کلاسیک نوع خروج صداشون و نوع استفاده از صداشون متفاوت است با آنچه که ما میخونیم. بنابراین ما باید تکنیک های اونا رو استفاده بکنیم ولی اینها رو ادپت بکنیم، سازگار بکنیم با نوع خوانش و خواندن آواز ایرانی و این کار هم بسیار پیچیده و سختی است. نباید به اون ور بریم نه این ور رو از دست بدیم. ولی طبیعتا هم از تکنیک های خودمون استفاده میکنیم هم از تکنیک های غربی یعنی خوانندگان غربی استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم برای اینکه ارتقا بدیم و کیفیت خواندن خودمون رو و حتی ممکنه اون معایب و ایراداتی که خواندن خودمون و استفاده از صدای خودمون داره رو به وسیله تکنیک‌های غربی حلش بکنیم. Aslında Türk müziğinde de in Turkish music we learned Italian opera styles and meşk usul. Meşk. Yes, meşk usul. Maybe same. Exactly the same. This is the same. Yes. Second way. Yeah, I know that. Two way. I know that. Maybe same. I know that. I think this is the same, exactly the same style for learning the different kind of their singing, the Western classical music and techniques, and the meşk usul. Exactly, like the mogam. Yeah, mogam. Exactly, mogam. Yes. Voice color. Baritone, tenor. I think tenor. I think so. You think tenor? I think so, tenor, yes. Okay. What's your vocal range? What is your vocal range? Lowest and highest. I know that. Maybe the highest note, the do. The line between the line 3 and 4. 3 and 4. Yes. And the lowest notes چه نوتی میشه سامان؟ تا فا. فا در واقع Okay, the fa, the line, the below of the 5 line. 5. Maybe 3 octave or around the 3 octave, but it's very important. Sorry. Yeah. خیلی مهمه که اون 3 اکتاو سالمی باشه. بسیاری از مواقع این نکته مهمی که دلم میخواد قشنگ براشون توضیح بدید. خیلی به نظرشون میرسه که هنر خیلی شاهکاری که من 3 اکتاو رو بخونم، ولی مهم اینه که این 3 اکتاو کدومش سالمه و جذابیت خودش رو داره و نوت‌ها با سلامت و دقت و کاراکتر اصلیشون بیان میشه. ولی شما اشاره بکنید به این بالاترین نوت، بگی من این نوت رو اشاره کردم که دیاپازون اون نوت نشون بده، خیلی هنری نیست. مهم اینه که اون نوت وقتی که اشاره میشه کاراکترش رو از دست نده، فرم اصلی صدا از بین نره، شیرینی و رنگش رو از دست نده و اثرگذار باشه تو خواننده و جنس تغییر نکنه. طبیعتا من دلم میخواد یک I try to look at your face, you know, because the camera is exactly in toward me, okay? من به خاطر میارم که یک معلمی داشتم که البته الان مرحوم شدن، ولی تو زمانی که خیلی ها فکر میکردن که تعداد نوت‌های بیشتری خوندن خیلی هنر هستش، به یاد میارم که تعریف میکرد که خیلی سالهای پیش 2 از بزرگترین و مشهورترین خوانندگان زمان میرفتن پای
درس، حالا نمیخوام بگم روزه پای درس یک پیرمردی که بهشون آموزش میداد. این پیرمرد مجموعاً 7-8 تا نوت بیشتر نمیخوند، ولی در این 7-8 تا نوت خوانشش اعجازی داشت، سحری داشت، کاراکتری داشت، رنگی داشت که این دوتا قطب آواز که مشهورترین خوانندگان ایران در زمان خودشون بودند به پیرمرد میگفتن ما آرزو داریم بتونیم چند تا نوت بخونیم با این کیفیت، با این اثرگذاری که هر شنونده میشنوه روحش رو تسخیر میکنه و از خود بی خود میشه. این سحر این صدا بود. Ben anlıyor gibiyim ya. I think I'm understanding you, Yeah, but some you only sentences, yeah, parse your exactly. language, but I'm understanding your way. باز یه مثال دیگه میزنم. به خاطرم میرسه فکر میکنم 1 سال پیش توی یکی از پروازهای ترکیش ایرلاین بودیم، داشتیم حرکت میکردیم. به اتفاق همین دوست عزیزم که اینجا نشسته، فکر میکنم ایشون هم بود، با هدفون به من یک موزیکی رو داد، گفت اینو گوش کن. یک خواننده فکر کنم مثل از این مقام یا چیزهای موسیقی عثمانی و اینها بود، برای من پخش کردش که یک آقایی میخوندش مجموعاً بین 4-5 تا نوت بالا و پایین میرفت با یک صدای بم حجیم که این آدم رو تسخیر میکرد و میگفتش که و بعد که میشنیدیم به این بیان میافتادی که با همین 4-5 تا نوت و اثری که میخونه روحت رو تسخیر میکنه. برای میخوام بگم همه اینا نیازمند به این که این تکنیک و تعداد نوت‌هایی که میخونی چقدر روی شنوندت اثر میذاره. مهم این نقطه است. نشاد ارتاش. Neşet Ertaş. نشاد ارتاش. اینو توضیح بده. Süper, harikulade, harika. It's very important, you know, Yes. because too much of the Iranian people and the foreign people that wants to learn the different technique. Yeah. They wants to singing very high notes and very low notes and very different kind of the techniques, and they wants to show to you and me and the other guys when he or she singing, everybody, wow, but it's not very important. It's important when you're singing or playing, your soul is, you know, flying. For example, you feeling your soul or my soul is flight, you know. It's very important. I know. Yeah. Turkish, do you know Turkish singers? Some. Which singers? I don't remember exactly the name because I forgot it. But for example, that man I told you, what was the name? بعضی از اسامی خواننده‌های ترکی. نشاد ارداش. پدرش هم بود. پدرش اسمش چی بود؟ I don't remember his father names. Neşet Ertaş'ın babasını da dinlemiştim. Muharrem Ertaş. I think so. Yeah. I think because in a Turkish airline, for example, I take a Turkish Airlines for traveling. Yes. All the time we're listening to the different kind of the Turkish music, traditional music, for example, classical music or Turkish people, you know, because I love it. Very cool. It's very beautiful. Yes. Thank you so Yeah, much. you're welcome. Your voice. Rica ederim. Ah, Rica ederim. harikulade. Rica ederim. Sesinin gücü için özel bir çalışma yaptı mı? özel bir formülü var mı? ببینید یه بخش مهمی از صدا بخش اوریجینالیتی یا بکر بودن یا جنس اصلی صداست. به هر حال هر صدایی محتوای اصلی آن چیزی است که خداوند بدیع گذاشته و موهبت الهی است. بخش دومش بخشی است که هر صدایی رو اگر اون موهبت الهی و لطف الهی به عنوان یک صدای مرغوب و خوب آفریده بشه مسئولیت داره که پرورش پیدا بکنه، تکنیک‌های مختلف یاد بگیره. انواع تکنیک‌های غربی، شرقی، تکنیک‌های موسیقی‌های ملل مختلف، موسیقی مقام و چیزهای دیگه باید یاد بگیره. ولی طبیعتاً خیلی از معلمین بودن، از موزیسین‌های خارجی، از موزیسین‌های داخلی، موزیسین‌های کشورهای همجوار مثل ترکیه، جای دیگه. مستقیم یا غیر مستقیم از همینا یاد گرفتیم و خود من خاطرتون نره تا اینجاشو یادتون باشه، خود من اولین آموزش قرائت قرآن بوده و سالهای سال اون رو به صورت خیلی جدی دنبال کردم، خواندم، عاشقانه موسیقی و الحان عربی رو دوست داشتم. همین امروز
یعنی عاشقانه سحر میکنه موسیقی عربی و الحان عربی. طبیعتا همه اینها به صورت مجازی یا به صورت واقعی معلمین مختلف، موزیسین های مختلف اثر گذاشتن و باعث آموزش من شدن که به اینجا برسیم که هست. Benim aslında merak ettiğim şöyle bir şeydi. Mesela Kore'ye gittim. Bir kız görmüştüm, bir şarkıcı. Dedi ki ben nehirlere şarkı söylüyordum ve sesim nehire söyledikçe daha güçlendi. Başka bir şarkıcı ben dağlara çıkarak şarkı söylüyordum ve dağda söylediğimde daha kuvvetlendiğini gördüm. Yani sesini kuvvetlendirmenin bir formülü vardı. Acaba böyle bir şey denedi mi? İlginç bir şey. Hiçbirimizin düşünmediği, kendine has. بازم من تاکید میکنم بخش اعظم و اصلی صدا اون موهبته و اون در واقع اون ژنتیک صداست که حجم صدا، رنگ صدا، ملاحت یا شیرینی صدا، همه اینها چیزهایی است که به صورت ذاتی و ژنتیکی و سرشتی در واقع به یک خواننده میرسه. مثل رنگ پوست، رنگ چشم آدم ها، نوع رویش موهاشون و هیکلشون، اندامشون. صدا هم در واقع از این قاعده مستثناست. ولی آنچه که وجود داره مثل رفتن کوه یا در کنار رودخانه یا در طبیعت خواندن، اینا همه باعث ارتقای کیفیت میشه و تکنیک رو در واقع بهتر میکنه. ما هم در دوران جوانیمون به صورت تقریبا دائمی برای اینکه وسعت صدامون رو، یعنی نوت‌های های نوت رو بالاتر بخونیم، میرفتیم کوه. بعضی موقع در هفته 3 روز میرفتیم برای کوه، جزء تمرین‌های اصلیمون بود. حالا رودخانه کمتر، ولی برای تو طبیعت میخونیم، چون طبیعت باعث میشه شما صداتون رو کمتر بشنوید و این ضعف صدا رو به جهت حجم و وسعت، هم حجم هم وسعت بیشتر احساس بکنید، باعث میشه شما بیشتر بخونید، قدرت تارهای عضلانی که توی حنجره وجود داره بیشتر بشه و تکنیک خواندن نوت‌های بالاتون بیشتر بشه. بنابراین هم حجم و افزایش میده، هم نوت‌های بالا رو بهتر میخونید. این هم جزو تکنیکی که باید اونجا کار بکنیم تا یاد بگیریم. البته تکنیک‌های غربی همینا رو آموزش میدن بدون که نیاز باشه شما برید به کوه یا چیز. حداقل اینه که تو کوه مزاحم همسایه‌ها یا خانواده و اینها نمیشید. البته تو کور خونه هم کوچولوه دیگه، احتمالاً اینا برای اینکه مزاحم همسایه از خونه بیرونشون نکنن میرفتن تو کوه. Olmuyor diyor çünkü burada konu komşuya hep rahatsızlık veriyor. Eski evlerde hep küçük olunca diyor kendimizi arkadaşlarla dağ tepeye vurduk diyor. Oralarda diyor geliştirdik. Siz bunları anlattıkça herkes dağlara çıkmaya başlayacak yalnız. میگه وقتی که شما اینا رو میگین که همه میرن کوه و صدا کنن، همه اینجا اینو بشنون، همه خودشون میزنن کوه‌ها. نه واقعا اینجوری هم بوده دیگه. ما مثلا موقعی که میرفتیم کوه تمرین میکردیم، اینو به عنوان خاطره عرض میکنم، میرفتیم کوه تمرین میکردیم، سعی میکردیم یک جایی که خیلی خیلی خلوت پیدا کنیم. بعضی ما 4-5 نفر از دوستانی که همه آوازخوان بودن میرفتیم پیدا میکردیم، ولی مردمی که میامدن برای کوهنوردی کم کم صدا رو پیدا میکردن. یک زمانی به خودت میامدی میدیدیم مثلا 50-60 نفر دورت نشستن و داری تمرین میکنی، اونا هم دارن گوش میکنن. Sesinizin sağlığına nasıl bakıyorsunuz? عرض کنم که برای سلامتی حنجره یا صدا یا بهداشت حنجره یک چیزای عمومی وجود داره که همه آدم‌هایی که میخوان بخوانند باید رعایتش بکنند و یک چیزای خصوصی وجود داره که به آدم‌های مختلف در واقع حساسیت‌های مختلفی وجود داره. برای مثال اینکه ما این رو به صورت قواعد میدونیم، به شرط اینکه یک صدایی سرما نخورده باشه، بیماری خاصی نداشته باشه، 3 چیز داریم که به صورت طبیعی باید همیشه مراقبش باشیم. هر چیز نمکسود شده شدید باعث آسیب رساندن به تارهای صوتی میشه، به خصوص زمانی که شما کنسرت دارید، استودیو دارید، میخواید ضبط بکنید، باید ازش پرهیز بکنید. این 3 چیزی که عرض میکنم خدمتون برای همه آدم ها، همه صداها یا هر حنجره‌ای ضرر داره، مثل هر چیز نمکسود شده. هر چیزی که باعث تحریک تارهای صوتی بشه، مثل ادویه بسیار تند، مثل فلفل، مثل سیگار و یعنی دخانیات و اینها و هر چیز دیگه شبیه این عرض کردم، مثل فلفل و بوی تند و هر چیزی که ممکنه این صدا رو به سرفه بندازه، دخانیات باشه. این نکته دومش. و نکته سوم، هر چیز بسیار سرد یا گرم. و این اشتباه وجود داره. بسیار از موارد مثلا یک کسی که میخواد صداش رو گرم بکنه زمان نداره برای وارم اپینگ
که صداش رو گرم بکنه یک چای داغ یا نوشیدنی خیلی داغ میخوره، در صورتی که همون باعث آسیب به تارهای صوتی میشه. در واقع هر چیز سومیش که هر چیزی که بسیار سرد باشه یا بسیار گرم باشه که دمای تارهای صوتی رو از 37 درجه به شدت ببره بالا یا به شدت بیاره پایین، این هم جزو اون چیزهای عمومی است که برای هر صدایی ضرر داره. چون نمک اساسا میگن که روی تارهای صوتی خراش میندازه. بخش دوم آنچه که من میخوام راجع به صدا توضیح بدم، آنچه که برای بهداشت صدا و حنجره مهمه، چیزهای خصوصیه. یعنی چی؟ یعنی به این مفهوم که من اگر فرض کنید که بادمجان بخورم به سرفه میافتم و این تحریک میکنه حنجرمو، ولی برای شما این هیچ ضرری نداره، هیچ اثری نمیذاره. یا فرض کنید خربزه بسیاری از حنجره ها رو به سرفه و سوزش میندازه. خیلی آدم ها هستن که خربزه میخورن، خربزه سردم نه، خربزه با دمای طبیعی میخورن به سرفه میافتن. و حساسیت های دیگه، برای مثال ممکنه شما نسبت به یک میوه یا یک غذا یا یک ادویه خاصی حساسیت داشته باشید که رو من اثر نداره، یا بالعکس. اون چیزهای دیگه، چیزهایی که خواننده باید خودش کشف بکنه، به دست بیاره که من چه چیزهایی برام حساسیت زا هست و اونو ازش پرهیز بکنه، یا چه چیزهایی باعث میشه من به نظرم صدام گلوم نرمتر میشه، روانتر میشه. مثلا خیلی میگن انجیر رو خیس میکنن، آب انجیر رو میخورن. این چیزهاییش که یه ذره شخصی است، باید آدم‌ها و خواننده‌ها پیدا بکنن. شاهانه. و نکته آخر این که خاطرمون باشه دو چیز عمومی بسیار بسیار هم مهمه هم ضروریه. یکی خواب خوب، حتما خواننده باید خوابش خوب باشه، چون خواب بسیار مهمه برای اینکه یک صدای سر حال باشه، تکنیک پذیر باشه، قابلیت درک و جذب و اجرای تکنیک رو داشته باشه. و نکته بعد اینکه استرس و اعصاب راحتی داشته باشه. خواننده باید از این پرهیز بکنه که به خصوص زمانی که میخواد بخوانه، میخواد استودیو بره، کنسرت داره، نبایستی دچار استرس بشه، حتی استرس رانندگی، نباید دچار استرس دعوا یا اعصاب خوردی داشته باشه. کما اینکه اگر شما الان کاملا آماده خواندن باشید، یک چیز خیلی کوچولی شما رو ناراحت بکنه که برآشفتتون بکنه، از همون لحظه بخشی از توانایی صداتون رو از دست خواهید داد. و البته حرف زدن، مثل من اگه الان حرف میزنم، حرف زدن و ما اصطلاحاً تکنیکی میگیم حرف زدن زیاد sam نیست برای خواندن. Bu soruyu sorarken bu kadar detaylı bir cevap alacağımı düşünmemiştim. Siz bir uzman mısınız? سپاسگزارم. الان این چیزای کلیه که بایستی به نظر من همه خواننده ها بدونن. و خب من به جهتی که سالهای سالم تدریس کردم، جاهای مختلف سعی می‌کردم همه اینها رو بگم به کسایی که شاگردم بودن یا می‌خواستن آواز یاد بگیرن. خود من هم نکته به نکته یاد گرفتم، هم از معلمینم، هم از نکته از آدمای مختلف. یه نکته از ایشون یاد گرفتم، یه نکته از ایشون یاد گرفتم، معلمین غربی کلاسیک که اینها رو بهم یاد دادن. Hocam sizi çok zorlayan bir konser hatırlıyor musunuz? Ya böyle gerçekten of sesim bugün iyi değil, neden böyle oldu falan gibisinden. Yani başınıza gelen ilginç bir olay, özellikle konserlerden. ببین یکیش که نه، خیلی مواقع شده مثلا مریض بودی یا شرایط روحیت خوب نبوده یا یک چیزی شبیه شرایط فضایی که توش کنسرت دادی ناراحت کننده بوده، به هر ترتیب ممکنه صدا خوب نبوده، نور آسیب زده بهت، امبیانس فضاش خوب نبوده برای کنسرت. عرض می‌کنم همه اینا مثل مریضی یا شرایط حاشیه‌ای باعث شده که یا به جهت فیزیولوژی صدات ناراحت باشه، مثل مریضی که عرض کردم، شما آنژین شدی یا سرماخوردگی گرفتی، آنتی بیوتیک داری مصرف میکنی. کما که من الان واقعا اواخر مریضیمه که ما اومده بودیم، هم خودم هم خانمم هم بچه‌ها مریض شدیم. و این که باز ممکنه شرایط محیطی مثل اینکه صدا ناراحتت میکنه مثلا، یا اینکه فرض کنید سر صدای از بیرون میاد، یا وسط کنسرتی یه دفعه بچه‌ای سر صدا میکنه. این بچه سر صدا تمام اون ارتباط روحی و حسی شما رو به هم میزنه و این باعث ناراحتی شما میشه و خود به خود از اون فضای خوبی که تو کنسرت وجود داره خارج میشی و این برات ناامید کننده. همه اینا اثر مستقیمش روی صدا خواهد. I want to ask you please try to listen to one of my singing. Did you hear the صبح آزادی? No. The Morning of Freedom. I try to recommend you listen to the
صبح آزادی. Süper Azadi. همون که بالا سایه است. من الان صبح هم که ناگهان چو آتش در شب Acaba افتادم. nasıl yazılıyor? صبح آزادی I'm singing with the very powerful rhythm and sometimes nobody answered to me like a very traditional music. The ensemble or orchestra answered to me. I singing different style of the melody and different style of the turning the melody. I prefer to recommend to you listen to صبح آزادی. و کدوم آوازه میخوای یه بار دیگه بشنوه؟ اون بیات ترکم خوبه نه؟ اون بیات ترک خوبه میخوانه در افتاده کدومه؟ روزی تو مرا بینی. صبح آزادی and میخانه در افتاده. میخانه در افتاده. The poem for the میخانه در افتاده is for Maulana. روزی تو مرا بینی is unbelievable, wonderful. روزی تو مرا بینی میخانه در افتاده، دستار گرو کرده بیزاز سجاده. من مست و حریفم مست، زلف خوش او در دست. احسنت زهی شاهد شاباش زهی باده. این دلبر پرفتنه با جمله دستانها، خوش خفته و جمله شب این عشرت آماده. و در ادامه من اینو وصلش کردم به یک غزل دیگه باز از حضرت مولانا که ما مست شدیم و دل جدا شد، از ما بگریخت تا کجا شد. I don't remember the Do you play any instruments? not very professional. My master is here. Yes. I try to learn from my master. I sometimes from myself in my home playing sitar and sometimes tambour. Just that for myself. Sometimes. Sorry, I try to speak Farsi. No problem. بعضی اوقات من برای خودم در خلوت خودم ستار میزنم، بعضی موقع تنبور میزنم، بعضی موقع مزرابی به تار میزنم، ولی بیشتر به جهت اینکه خودم به جهت اون سازه ارضا میشم با ساز زدن و بعضی از اون چیزا تراوشات ذهنی و آنچه که به ذهنم میرسه رو دلم میخواد با ساز پیاده بکنم و گاهی هم که دلم میخواد یک ملودیایی رو بسازم که خودم دلم میخواد اون ملودی رو بسازم و آهنگسازی بکنم، با saz tabiatan اون رو مینوازم و اجراش میکنم. Şimdi bundan sonraki sorular fanlarından gelen sorular. Humayun Şeceryan'la bir ortak albüm çalışmanızın olduğundan bahsediyorlar. Böyle bir şey var mı? Bitiyor mu? Bunu merak ediyorum. seyirciler Onlar mi soruyor. soruyor? Tamamen seyircilerin soruları şu anda bundan sonrası. از کجا خبر داره؟ ازش بپرس از کجا خبر داره؟ Nereden duydunuz diyorum. Siz your fans. بله ما Little Birds. برای اولین بار هستش که ما هیچ وقت در سابقه موسیقی ایرانی اینگونه نبوده دو تا خواننده که هم آواز میخونن هم به هر حال کار جداگانه خودشون رو هر کدوم با حفظ احترام برای دیگری دارن با هم یک آلبوم مشترک به خصوص جایی که جنبه آوازی و خوانش های مثل دیالوگ جواب هم دادن رو داشته باشه ما هیچ وقت نداشتیم و برای اولین بار من و همایون شجریان عزیز این کار رو کردیم که ماه آینده بعد از 3-4 سال منتشر میشه. خب طبیعتا در ایران هم این چند ساله یک تعداد هم خیلی زیاد هم قابل توجهی از کسانی که علاقه‌مندن و بسیار بسیار به ماها محبت دارن منتظر هستن و دائما پیگیری میکنن که کی این منتشر میشه. من حتی تو ایران هم اونو eğlam نکردیم ولی اینجا eğlam میکنم که ماه آینده قراره که رسما منتشر بشه. Bildiğimiz için diyor böyle bir şey yaptık diyor. Şimdi açıklamasını yapıyorum ciddi anlamda resmiyette. Önümüzdeki ay inşallah diyor. Oo. Sevenlerimizle buluşacağız. Gerçekten fanlara inanılmaz takip ediyorlar, inanılmaz. Müzik tarzı, daha önce galiba İran'da bir yerde söylemiş. Müzik tarzınız, yaptığı müziği biraz modernleştirme çalışmalarında bulunmak istiyormuş diye bir şey söylediler. Bu doğru mu? Ve böyle bir şey var mı? کنسرتی با تعداد شب‌های قابل توجهی در تهران داشتیم. این تابستانی که الان روزهای آخرش رو گذروندیم
تقریبا به اتفاق دوستانمون 43 شب در تهران کنسرت داشتیم، در تالار وحدت و کاخ سعدآباد. خب هم به جهت تعدادش تعداد قابل توجهی است، ولی راجع به موزیکش تو این موسیقی اومدیم آنچه که مقدار نوتر یا مدرن‌تر هست، از بخشی از موسیقی یا فضای الکترونیک در کنار موسیقی ایرانی استفاده کردیم. به این جهتش بله یه مقدار نوتر و شاید مدرن‌تر هستش، یعنی اومدیم در کنار سازهای اکوستیک ایرانی یه مقدار از فضای الکترونیک، از موسیقی الکترونیک و فضاسازی که با موسیقی الکترونیک میشه استفاده کردیم که موسیقی ایرانی، sazهای ایrani, کلام ایرانی درخشش بهتری توش پیدا بکنن. یکی این نکته. Çok merak ettim konserini izlemek çok isterdim. بفرمایید که ما قراره 2-3 ماه دیگه این کنسرت رو در یک سالن 3000 نفری اجراش بکنیم چند شب. از الان دعوتن که تشریف بیارن. تالار وزارت کشور در تهران. تقریبا بزرگترین سالن تهران هم هست که همون سالن 3000 نفریه. اولی که دعوتن. نکته دومی که تو ادامه اون بحث قبلی بگم، باز اگر بشه این رو در واقع به عنوان یک کاری که یه مقدار متفاوت تر هست، من نمیخوام بگم که نوتر یا بهتر بدتریشو منظورم نیست، یه مقدار متفاوت تر است با آوازهای قبلی. از تقریبا 7-8 سال پیش من اومدم آوازهایی رو خوندم که این آوازها فضاش متفاوت هست از آنچه که یک خواننده با یه دونه یا 2 تا یا 3 تا ساز سوال و جواب می‌کردن، مثل آنچه که تا امروز هممون شنیدیم. آنچه که اجرا کردیم اینه که آوازها همراه با یک فضایی که یا آهنگسازی شده یا در کنارش یه دونه پد الکترونیک وجود داره، فضای الکترونیک وجود داره. تو صبح آزادی که پیشنهاد کردم که شما بشنوید، در کنار این پد الکترونیک ریتم هم وجود داره، یعنی آوازها روی این خونده شده و روی یکی از قطعات حتی ریمیکس شده، یعنی یک آوازی که قبلا توی یک فضای خونده شده اومده برای زیر این آواز یک پد الکترونیک، یک فضای الکترونیک ساخته شده که اینها فضای متفاوتی از آوازها رو ایجاد کرده. خب خیلی از مخاطبین جدیدی که ممکنه کمتر با آواز آشنایی داشته باشن با این فضا الان بیشتر آشنا شدن. Türkiye'de başka konseriniz olacak mı? خیلی دلم میخواد بتونم توی استانبول یک کنسرت بزرگ بذاریم. در تلاش خواهم بود که واقعا علاقه قلبیمه اینه که بتونیم کنسرتی بذاریم که هم ایرانیایی که علاقه‌مندن بیان، هم خیلی از در واقع مردم یا علاقه‌مندان ترکیه‌ای که به موسیقی ایرانی یا موسیقی شرقی و اینا علاقه‌مند هستن بیان اونجا رو این کنسرت رو ببینن. برای مثالش 2-3 ماه پیش تکسیم تریو اومده بود تهران. خب منم میهمان ویژه‌شون بودم، با افتخار و عشق رفتم اون کنسرت رو دیدم. دلم میخواد این شرایط به وجود بیاره که بتونیم توی به خصوص استانبول به جهت امکانات و فضا و جمعیت بیشتری که وجود داره بتونیم کنسرت بذاریم. و ممکنه والا روزگار دیگه ممکنه بتونیم که با یک موزیسین یا 1-2 تا از موزیسین ها آرتیست‌های خوب ترکیه پروژه مشترک به وجود بیاریم. İnşallah. انشالله. İnşallah. Thank you so much. You're welcome.